خواست که همیو را یک امتحان بگیرن. ولی میگن که همون بیچاره‌ک چی گناه کرده است که خدای تعالی او را مخوف کرده؟ چی گناه کرده است که کورش کرده؟ آخه ابتلا و امتحان پروردگار است. پروردگار به همین شکل و صورت بنده ها را امتحان میگیره. امتحان خداوند مختلف است. همین طری وقتی گپ زیاد میشوه و شکایت زیاد نمیکنن، خداوند گفت که بیا امتحان شو کنم. پروردگار از همه چیز واقف و باخبر است. این کار را به خاطر آن کرد که برای ما و شما را تعلیم شود. فبعث الیه ملکا، یک ملائکه را امر کرد به صورت آدم پیشان آمد. فجاء الابرص یا فأتى الابرص، نزد ابرص اومد میگه. فقال ای شیء احب الیک، نزدش اومد گفت که ای همین مال دنیا تو چی را، ای شیء احب الیک، عموما در همین حیات تو آرزوی چی داری؟ چی را دوست می‌داری؟ چی می‌خواهی؟ او بیچاره مخاو چی را دوست می‌داره؟ گفت لون حسن و جلد حسن و یذهب عنی الذی قد قدرنی الناس، من می‌خواهم که پوستی خشرو داشته باشم، رنگی خشرو باشه و همین زخم‌هایی که بدن ما خورده است یا مردم به خاطر همین زخم‌ها از من متنفر هستند، همین را خداوند از بدنم دور کنه. این ملائکه از به امر پروردگار اومده است. فمسح، همین دستش قطع گرفت، یک هم بدنش هم میساز کرد. فذهب عنه قذره، همه اینمو زخم و همه اینمو مقصد چرک همه از بدنش گم شد برفت. و اعطی لونا حسنا و شعر و جلدا حسنا، میگه پوستی بدنش هم خیلی خشروی نازنین شد، ایروش دیگه نور باریده است. قال فای المال احب الیک، گفت از همین مال دنیا چی را دوست می‌داری؟ گفت الابل، شتر، یا شترک داشته باشم، شتری مقصد انا شیرته باشه، فرزند بزویا. شتر بهترین مال عرب است. من میگه فاعطی ناقتا بشرا، یک شتری را که 10 ماه حامله بوده است، قریب زایدنش بوده است، میگه براش هدیه کرده، در حقش دعا کرد بارک الله لک فیها، خداوند گفت در همین مولد برکت بده. وقتی که ملائکه به امر پروردگار دعا میکنه، البته برکت میده خدای تعالی. همین میگه یک دره در یک مدت اندک پری شتر شید، همش ایمی اودا. بعدا میگه نزدی اقرع، نزدی هم کلی کچل اومد. گفت چی را دوست میداری؟ گفت شعر حسن و یذهب عنی الذی قد قدرنی الناس، میخوام که همین زخمای سرم گم شوه و یک موی سر خشرو برارم، ما هم پریچوسکه کنم رنگی مردم دیگر، سرشونه بزنم، فرق کنم سر ما. همین کل در ارزوی مو آیو خیلی دیگر چی ارزو میکنه؟ من میگه به دستش همین سرش یک ماسک کشید، تمامی همون زخما ای سرش دور شد، یک موی نازنین زیبا همین ته زد برمد. و پرسیدش فای المال احب الیک، ای مال دنیا چی را دوست میداری؟ گفت البقر، یک گاو باشه، گاوی شیرته باشه. میگه یک گاوی حامله را دادشه، در حقش دعا کرد که خداوند در همین مولد برکت بده. همین بعد یک چند سال میگه صاحبی همین چند پوده گاو شد، یک دره پوده گاو شد همه به امر پروردگار. بعدا نزد کور اومد، سوالش کرد، گفت ای شیء احب الیک، برادر گفت ای خدا ای همه بیشتر چی میخواهی؟ چی میخواهی که خداوند بتد؟ گفت ایرد الله الی بصری فابصر به الناس، گفت میخواهم که خدای تعالی هم دیده بینام بده که مردم تماشا کنم. میگن این طبیعت اینقدر رنگ باری زیبا داره، مردم چی رنگ شکلایی دارن، تدان خدا یا بالای دسترخوان ببینه. و بعضی رنگایی هست که دیگه گفتش نمیتونیم، همین نمیدونم همین سیو سبزش بگیم، کبوتش بگیم، اوه این نه سبز این نه کبوت. بعضی رنگایی هست که حتی زبان انسان عاجز میآید. پروردگار به همین شکل و صورت نعمت بود دست بالای دسترخوان میمونیم، شکرگزاری نعمتی الله نمیکنیم. میره بینه و میخواهم که مردم ها ببینم. میگه حضرت همین چشموش یک با دستش ماسک کشید، خدای تعالی دو دیدش بینا کرد. بعد سوالش کرد فای المال احب الیک، از مال دنیا چی چیز دوست میداری؟ گفت الغنم، مال میده، یک گوسپندک باشه. گفت یک فاعطی شاتن والدم، یک گوسپندی میگه
مقصد همون برکنه براش داد در حقش دعا کرد که خدای تعالی برکتت بده. حضرت صلی الله علیه و سلم صفت میکنه، میگه فاونتج هذان و ولد هذا فکان لهذا واد من الابل و لهذا واد من البقر و لهذا واد من الغنم. شتر گاو میگه زایدن، این گوسپند تولد کرد، همین در یک مدت اندک یک دره هر کدمش مال حال کردن، بسیار ثروتمند به دولت شدن. اگه خدای تعالی برای امتحانی کار کرده است کو. ثم انه اتى الابرص فی صورته و هیئته. بعدا ملائکه میگه بعد چند سال به همون شکل و صورت نزد همین ابرص اومد، نزد همین مخاو، گردنکش کج، لباسش پرگنی، گردنکش کج گرفت. گفت رجل مسکین و ابن سبیل، من یک مرد مسکین هستم، میگه یک مسافرم، ای خونم دور غلطیدگیم. قد انقطعت بی الحبال فی سفری، دیگه یگان توشه راه ندارم، هر چی داشتم در همین سفر همش دور شد. فلا بلاغ لی اليوم الا بالله ثم بک. اگه همین امید و آرزوم اولا پروردگارای، بعد تو برادر که خدای تعالی مال حال داده است. اسألک بالذی اعطاک اللون الحسن والجلد الحسن والمال بعیرا اتبلغ علیه فی سفر. ترا به همون خدایی که اینقدر رنگی زیبا داده است، این خیلی پوستی زیبا داده است، ببین کم کم نمیوکش داده است. خدایی که این کمال داده است، به همون پروردگار ترا قسم میتم جوان مرد چه مقصد یا شترکم بته ای همین مال اوکی زکات میتی کو ای مالت. من مسافرم، ابن سبیلم، مسکینم، به همه وجه صورت مستحق همین زکات هستم. یا شترم بته ده سورشم خدمت نزی فرزندان برسونم. که کسافت اوکی این مال چند زیاد شوه، اگر خدای تعالی غیرت نتا همون قدر تنگ میشوه، چشم تنگ میشوه. دولتش رو فیل بردارد میانش بشکند، همتش رو پشه بردارد به هندوستان برد. همین شعر بچه های رنگی نمی حاجی محمد جان به خاطر چی ما وصف میکنیم، تعریف میکنیم؟ به خدا قسم تا تعریفی این مقصد خشک خالی نیست، خسکی نیست. در تجربه میبینیم اخی ولی میگن که خیلی دوره میتا چند زیاد چید همین قدر آدم سختتر میشود، همون قدر حیرسش زیادتر میشود. دیده همین اگر 9000 دلار شد میگو یا بلوک کنم همین 10 تا شوه یا پچکه کنم در روی سیف پارتون با ایس صرف میکنم. او 10ش بود شده ایجا باید تایدگشت خیلی یا بلوی دیگه کنم همیشه پر شوه با ایوسش صرف میکنم. یا روز بعد ملک الموت به سر تمیوید گل تمیمونی در گوش فیل خوب. گفت الحقوق کثیره، خانوادم بسیار نونخری بسیار دارم، تو واری گدا لو زده، هر کدومش مرا من یا شتر بتم ایجا دیگه مول حال در دست میمونم. این ملائکه گفت که انی اعرفک، برادر با فکر من ترا میشناسم. گفت الم تکن ابرس ابصر الم تکن ابرس یقذرک الناس، تو همون مخوبه نیستی که مردم در سری طبق ترا راحت نمیدادن، ای پیش و پیشت میکردن. فقیرم فاعطاک الله، تو همون آدم نیستی که باید تکنون زور بدی، او همه نعمت پروردگار داده است. کسافت رو ببینید. گفت انما ورثت هذا المال کابرا عن کابر. ای برادر گفت و این مال پشت به پشتم اومدگی ای پدرم با پدرم، ای بابام ای بابا کلونم، ما همه اولاد و اجداد ما هم تری دیدگی و ثروتمندیم. ملائکه گفت این کنت کاذبا فسیرک الله الی ما کنت. اگر گفت دروغ گفته باشی خدای تعالی به همون شکل صورت اولت بدن. الله اکبر. دعا کردن همو بده مبتلا شدن این مردک همو یک لحظه در بدنش خارش پیدا شد، با همو کسل مخاو یارش سیل اومد شترا را گرفت، یا بربر ششوش برد، یا بربر دیگرش به بیماری ها مبتلا شدن نیستن، با همه ماند. یک مخاوی در یک تکنون زار. بعد میگه نزدی کل اومد، نزدی کل کچل. فقال له مثل ما قال لهذا و رد علیه مثل ما رد علی هذا. همه گپایی را که به همین مخاو گفته بود در پیش او کلی خونه سوخته هم گفت. او بدبخت هم همین گپا را جواب داد.
هر کس جوان مرد نمیشه واقعی. سبحان الله. یک شخص نزد حضرت طلحه ابن عبیدالله اومد، صحابی پیامبر صلی الله علیه و سلم. گفت حضرت درک دارید؟ مو خیش گرفت. آدم که سومدار شد خیشش زیاد میشود. مو خیشم گفت. و این پرسیدش که تا کدام قبیله ای؟ وقتی گرفت نام اصلا اشراف قریش نسب شناسند. این نسب شناسی یا علمه یا مقصد همین معرخ بدن گویا نسب همه قبیله را میدونستن. همین با یقین فهمید که روش سیاه کرده است. نه که دید که همین محتاج شده است بیچاره، به خاطر همین اومده دروغ گفتم خچه خیش گرفته است. گفت در خاک پات صدقه خیش. این خدای تعالی در این مقصد در این پیرانسالی این خیش داد استم عجب نعمته. اینم یا در همین اوزی گفت پولی نلیشکا ندارم، زمینم اینمی در پهلوی مسجد نبوی است. اینمی زمینم هدیه بر همو ایتا. اوه گفت حضرت ما در اینجا زندگی کردنی نیستم، زمین چیکار کنم؟ و آدم کمبغل نمیفهمه کو بیچاره. همین مقصد هم یگان 10 دیرم 20 دیرم بته پای زندگی برام. این فکر نمیکنه که او زمین نعمتی به بها است. خیلی گویا لازم بستگانی حضرت عثمان امر خریدار است. رفت در 90,000 درهم در حضرت عثمان فروختش. 90,000 همین یک خلطه پر نقرشی. برای خلطه را سری حرکت کرد آورده دادش. این خیال کرد که یگان خیلی 10 دیرم میتا 20 دیرم میتا. وقتی آورد همون 90,000 را در پیشش ماند، این مردک در بالای زمین 6 تا گریه کرد. و گفت یگان کمبودی کردم خیش چیکار کردم؟ برای چی گریه میکنی؟ او من به حال همین زمین گریه میکنم. خیلی دیلش میشوه این همین طوری جوان مرد میخوره. مقصد روزی میشوه که ای دنیا میره میبرن در گور میمونند. این خاک خاصیت شبیه که آدم میخوره جسمش. خیلی دیلش میشیده باشه که امتری جوان مرد میخورده باشه. تو فهمیدی با یقین که من دروغ گفته استم. لیکن یک که سیر بوی ندادی این جوان مردی را بی حقیقتا را بی جوان مرد مردم وقتی از دنیا میره همه معیوس غمگین میشه. من همه دوستشو میدارم، خدا دوستشو میداره، پیغمبر خدا دوستشو میداره، ملائکه ها دوستشون میدارن، از دوزخ پروردگار همیشه دورن. اما این طریق سختی متهم مرد را واقعی را ببین. همین نعمت خدا داد دستش. میگه یک گواه کم بته که رای سفر ما بگیرم برم. گفت که الحقوق کثیره، نونخورای بسیار نمیتونم دادم. با همیشه هم دعا کرد که این کنت کاذبا فسیرک الله الی ما کنت. اگر دروغ گفته باشی خداوند به همون شکل اصلی اولت بگردونه. سر با هم طریق کلی کچل شده، او موی نازنین همه ریخت، همه مال و حال ای دستش رفت ماند. میگه هم تا به همون حالی فقر کم بغلی. بعدا بگن از این نابینا اومد. همین نابیناهایی که شاکر و صابر هم عجب یا درجه ای دارن بچه. یکی از بزرگترین نعمتایی که خدا برای انسان میده همین روشنایی ده چشمه. همون ده روشنایی ده چشمشونه است. با وجود یه وقت خدا را میشناسن، وقت عبادت خدا را انجام میدن، قسم به الله یا درجه و منزلت چه از آدمای بینا را بالا میشوند. خیلی درجه بلند دارن اینا و قلبی روشن دارن. میگه نزدش آمد گفت رجل مسکین و ابن سبیل. برادر گفت من یک مسکینم، من یک مسافرم. قد انقطعت بی الحبال فی سفری. تمام رهکیرام دور شد. میگه دیگه هیچی در دستم نمونده است. فلا بلاغ لی اليوم الا بالله ثم بک. اگه همین امیدم پروردگار است. بعدا تو که خدای تعالی توسط تو یگون حاله که یگون چیزا که میتکی رحمت دوام بتون. گفت شاتن اتبلغ بها فی سفری. یک گوسپنده که میتونم بفروشم همین خرجی سفری رحم کنم. میگه نابینا گشت گفت که قد کنت اعما فرد الله الی بصر. برادر گفت شاید تو ندونی من یه نابینا بدم. خدای بزرگ همین دو دیده بینا ما میگه برگردم. وقتی که سین سالم کلان شده بود همین دو دیده بینا را پروردگار داده کن. هیچی نداشتم. همین مال و حالی که ببینی هم برای پروردگار داده استم. و ما بکم من نعمتی فمن الله. هر چی داریم به خدا قسم از جانبی پروردگار ایاخی. گفت فخذ ما شئت و دع ما شئت. هر چی میخواهی بگی. قسم به الله گفت اگر همش هم که ببری من مضایقت نمیکنم. نام خدا را که گرفتی اگر همون رمه را که ببری من مضایقت نمیکنم. وای ملائکه برای امتحان اومده است.
گفت امسک مالک، مالت به خودت نصیب کنه، گفت مال تا نگه بدار. این نمبتلیتم، خدای تعالی شما را امتحان کرد. قد رضی الله عنک و سخط علی صاحبیک، خدای تعالی از تو خشنود و راضی شد. حالا او در رفیقی تر به غضبش مبتلا کرد، از پیشتره را بدتر و رسوتر شدگیه. این را ببینید، شکرگوی تا نعمتت افزون شود، ورنگویی از کفت بیرون شود. این مردی واقعی وقتی که خدای تعالی به نعمت امتحانش میکنه، سعی میکنه که همیشه سربلند باشه، سعی میکنه طرز رفتار کنه که مردم وقتی نامش بگیرن بگن او یگی تای، او مرده کای، خدا عیوز یا ترک بتش. خدا رحمت کنه شیخ سعدی را. میگه یک رفت دینار از او 100,000 خلاف برد صاحب دل هوشیار. یک مردک 100,000 جمع کرده است، اندک سخت بده است، همین 100,000 میراث به پسرش بود، به فرزندش. فرزندش بسیار دریادیل بده، یک آدم دست بخیر. زیدرویش خالی نبودی درش، مسافر به مهمان سرای اندرش. هیچ وقت خونش میگه به مهمان نبود، به درویش نبود. دلی خیش و بیگانه خرسند کرد، نه همچون پدر سیب زر بند کرد. همه روزی آخی، همه ای خشنود، همه در حقش دعا میکنند، دعای دولت میکنند. اگه پدرش هم به خودش یک رفیقا داشته، یک گروپ داشت، اما دیده هر کس به هم جنسی خودش پرواز میکنه، کند هم جنس با هم جنس پرواز، کبوتر با کبوتر، باز با باز. همین آدمی سختی بخیل رنگی خودش با یک بخیل دیگر هم یوه، قطعی آدمای سخی رفیق نمیشوه. ببینید همون پدرش به خودش یک کمپانی داشته است. یک نفرش آمد ملامت کنه، گفتش ای با دست به یک ره پریشان مکن هرچی هست. به سال توام خیرمن اندوختن، به یک دم نمردی بود سوختن. مرده که خوب گفت ایتا شوخین خطی بودش نته، این جمع کردن مشکله. هم یک لحظه ده همه را بود دادن علاو زدن نیست کردن او خواه جوان مردی نیسته. اگر هرچی یابی به کف برنهی، کفت وقتی حاجت بیمانه تهی. هرچی که یافتی هم درست کنی در مردم بتی، پگه خودت وقتی که در مشکلی غلطیدی هیچ کدیگه هیچی نمیته. تهی دست با خوب روی نپیچ، که به هیچ مردم نیرزند هیچ. و یک کس گو که در همین جوهای ما گپ همین دهش کجلر هم باشه سمدار میگه، زیبی گپ هم همون سمدار داره. همین خیلی در بین مردم هم تری عرف هست ایده. اگه این رفیق پدرش این سختی مرده همین را گفته است که به هیچ مردم نیرزند هیچ. پول که نداشته باشی دو پول دیگه قدرت نمیشناسند، هیچ که قیمتت نمیکنه. چمناع خیر این حکایت بگفت، زی غیرت جوان مرد را رگ نخفت. پراکنده دل شد از آن عیب جوی، برا شفت گفت ای پراکنده گوی. همان به که امروز مردم خورند، که فردا پس از من به یغما برند. جوان مرد به دست آخی وقت شنید گفت ای سو پت پت نکه برم فرزندوی خطای تری نصیحت که. همان به که امروز مردم خورند، بگذار که امروز مردم بخورند. آخی این اصلا توشه خدمه، توشه جان می، توشه آخرت می. هر چی دادی در قیامت برای تر میرسه. بعد ای مردن من به یغما برم، به من چی فایده های؟ فقط همین گپش در بالای ماهی، عذابش در بالای ماهی، حساب کتابش در بالای ماهی، مردم میخورنش. همان به که امروز مردم خورند، که فردا پس از من به یغما برند. خور و پوش و بخشای راحت رسان، نگه می چی داری زی بهری کسان. چی بسا شخصای بدن اعمال دنیا تصور کرده نمیشه و که چی نداشته باشن، سمالیاتو داشتن، اما چی شید؟ حالت شید که دیگه هیچی آخی، هیچی نه به فرزند شو مونده، نه به وارث مونده، همه را مصادره کردن، کشیدن، گرفتن، دست خالی مونده. خشا به حال کسی که در همین حالت یا صدقه جاریه داشته باشه، یک کاری خیر نکرده باشه، انشالله تا وقتی که همون آدمی که در حقش کاری خیر نکرده است در حقش دعا میکنه، اجر و ثوابش براش میرسه. خرا پوش و بخشای راحت نرسون، نگه می چی داری زی بهری کسان. زر نعمت اکنون بدهکان توست، که فردا برون از زی فرمان توست. همین روز که امکان داری شرایط داری به دست خودت بده. نگو که خیر بچم میکنه خیر،
او بچت کنه برای خود چه میکنه؟ هر کس کنه برای خودش میکنه. امکان داره که بدنی عقبا را بخری. خشا به حال جوان مرده که مقصد در همین دنیا سعی میکنه که آخرت خودش آبادان کنه، جنت خودش آبادان کنه. پروردگار بزرگ این منزل زیبا را، این حیات زیبا را برای حاجی ما مبارک بگردونه. خیلی فرزنده و نبیرهاش ببینه. خداوند در خاندانش نور و صفا پیوسته نازل شود. پروردگار از جمیع بلا و گزند و حفظش کنه. انشالله ای شیر بچه میشود، هیچ جای شک نیست. اما فرزند کاری پدر هم میبینه و با پدر تقلید میکنه. یقین دارم انشالله که از دامون خیلی شیر بچه ها همین شیر بچه به دنیا بیاد. پروردگار امید و رحمت و شفقتی تو داریم. همین شخصایی را که سخاوت پیشه هستند، جوان مرد هستند، فردا روز قیامت همراهی سرور جوان مردا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم نخواهند. همون جوان مردایی را که مهمان نواز هستند، در خانهشون همیشه دسترخوان است، همیشه مهمان دارن، فردا روز قیامت همنشین سرور مهمان نوازا ابراهیم خلیل علیه السلام محشور گردند. خدایا امید و رحمت شفقتی تو داریم. عاقبت امورمون به خیر انجام ده. پروردگار و غیرت همت من بده که سعی تلاش آنچنانی که برای دنیا میکنیم برای آخرت خودمون کنیم. خانه پرگندم یک جوانه فرستادی بگور، برگی مرگ چه غمی برگی زمستانی نیست. و پروردگار فردا روز قیامت از جمال بی مثالت، از شفاعت حبیب محمد صلی الله علیه و سلم صاحب خانم میزبان و مهماناش برخوردار و بنصیب گردان. ربنا آتینا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة حسنه و قنا عذاب النار. آمین.